امروز قراره با بولت ترین بریم از سئول برم از سئول به بوسان. بولت ترین یه قطار خیلی پرسرعته که خیلی معروف هم هست توی کره، که مثلا مسافت 320 کیلومتری بین سئول تا بوسان و بین مثلا 1 ساعت تا 1.5 ساعت مثلا میره. هرچی بعد اسم سایتش هم خیلی بامزه بود، نینجا ریل. حالا بذارید من این کوچه رو توضیح بدم در مورد این لباسی که خیلی خنده داره. خب دیروز من اصلا حالم خوب نبود راستشو بخواین، بعد رفتم که به خودم حال بدم دیگه، رفتم زارا این لباس رو بدونی که پروب کنم گرفتم که میبینید چی حساب در اومده. سایزش XS، ولی خب یعنی بامزه است ولی خب شبیه خیلی لباس نیست دیگه. من دیگه لباس دیگه نداشتم، یعنی لباس تمیز دیگه ای ندارم دیگه مثلا. اینم در مورد لباسام. من ساعت 11:06 است، قطار ساعت 4. از اینجا تاکسی قطار تقریبا 1 ساعت جاست. یعنی من باید حدودا ساعت 2:30 از اینجا رو بیفتم تا برسم تا قطار بیاد ایستگاه. بسم الله. این یک کوله است. بیرم. این یک کوله دیگه است. اینجوری. از باباش نکش میرم. ولی بعد الان یه اتوبوس بگیرم که برم سمت سئول، چون الان دقیقا سئول نیستم. بعد برم تی کارتم هم شارژ بکنم چون شارژش تمام شده. برای اینکه اینجا از مثلا وسایل نقلیه عمومی استفاده بکنی باید از این کارتا بگیری. بعد این کارتا رو باید همیشه پول نقد داشته باشی که شارژ کنی. بذار بهش میگن تی کارت. خیلی بامزه هم هست، همه کارتش مثلا خودت میتونی انتخاب کنی. بعد این اول باید برم مغازه مارکت کوچولو شارژش کنم، بعد اتوبوس بگیرم برم سمت سئول. باید با این هتل خوشگل مشکلم خداحافظی بکنم و تقریبا چه همه مارکت های کوچولو میشه این کارت رو شارژ کرد، ولی باید همیشه پول نقد هم باتون باشه. سیستم میرویم به سوی اتوبوس به سمت سئول. بعد اتوبوس 11:50 رو بگیرم، اتوبوس قرمز مستقیم به سمت ایستگاه قطار. شت، زیپ کیفم باز شده بود خودم خبر نداشتم. این تمام وسایلام میریخت بیرون. اینم بمونه اتوبوسای برای زیبای. الان جایی که ما دقیقاً بعد می اومدیم رسیدیم، سئول استیشن. سبز شد گرمه. There we go. دیگه کم کم باید به سئول خداحافظی بکنیم و به سمت بوسان.
مثلا اندازه 2 ساعت وقت دارم اینجا یکم بگردم. وقت قطار بشه، قطار ساعت 4 آمدم مثلا. 열내시대 상권에 부산으로 가는 일행시도 열차 이용하는 꼭 5번을 가시기 바랍니다. اینم بولت ترین، قطار گللوله‌ای به سمت بوسان. حالا من بکنم ترک 8. فکر کردم خیلی جدید باشه ولی همچینم جدید نیست، سئول قدیمی طور به نظر میرسه. بریم از داخل متوجه این نمیشم. کنفیوزینگ هست این قسمت. (16시 9분에) 부산으로 가는 KTX 125열차 10... دوازده صندلی 5 한 개의 영광이지만 부산站的高速列车 رسیدیم کاش نمیرسیدیم. تو راه بودیم کلی گشنه بودم، الان باید برم یه چیزی پیدا کنم بخورم. دقیقا موقعی که میخوای گشنه یه چیزی بخوری رستوران اینا پیدا نمیشه. نمیدونم چی پیدا کردم اینجا، به نظر یه چیزی از این سنک هست، خودت برم داری توی سینی بعد میبری حساب بکنی. من چون گشنه میرم داخل هرچی بادام ها.
داره. گرفتن من اگزیت بزنیم از اینجا. آیو اینجا یفت شب شده. اینجا تا حال نیوردم. زمین همش ماهی درست شده. سبزیجات زمین فقط خرچنگ نباشه. چه قشنگه این شهر. به نظر خیلی آرام‌تر از سئول میاد ولی من احساس کنم یه وایب بهتری داره. خدا انقدر بامزه. اینجا به مقصد رسیدم. وان وی